سلام، این هفته در آفساید بعد از اینکه در برنامه قبلی به رئیسی پرداختیم، نوبتی هم باشه نوبت قطب مقابل یعنی شیخ حسن روحانیه. شیخ حسن روحانی که در یک هفته مونده به نمایش انتخابات موتور فکزنیش لحظه‌ای خاموش نمی‌شد و از اونجایی که همه وعده‌های معمولی که میشد داد رو توی 4 سال گذشته داده بود و به جایی نرسیده بود، توی این روزهای آخر دستش رو کرد تو ته خورجین اعتدال، طوری که دیگه دستش از اون ور زد بیرون و حرف‌هایی زد که بیشتر از کپونش بود. مردم ما اعلام خواهند کرد اونهایی که در طول 38 سال فقط اعدام و زندان بلد بودن. خب اگر کسی با مسائل ایران آشنا نباشه و این یارو رو نشناسه، تصور میکنه که این یکی مثل نلسون ماندلاست که همین الان از زندان آزاد شده و اومده خاطرات زندانش رو تعریف کنه. ولی اونهایی که با خاطرات این آخوند شیاد آشنا هستند میدونن که آلبوم خاطراتش امام مالیه. برمیگردیم به 38 سال پیش و خیلی سریع مرور میکنیم که توی این 38 سال کجا بوده. در سال 56 یکی از افتخارات این آقا این بوده که اولین کسی بود که لقب امام رو به خمینی داد. حالا این امام کی بود؟ بنیانگذار همین نظامی که کارش فقط 38 سال اعدام و زندان بوده. اگر در اینجا از یه حزب فاسد جلو بگیرن میگن ای شد یک حزبی و شد رستاخیز. ما میخوایم رستاخیز بشه. ما یک حزب را یا چند حزب را که صحیح عمل میکنن میگذاریم عمل بکنن و باقی همه را ممنوع اعلام میکنیم و همه نوشتجاتی که اینها کردند و خلاف مسیر اسلام و مسیر مسلمین است، ما همه اینها را از بین خواهیم. تو همون سال پامنبری خمینی در نوفلوشاتو هم میشه و کلاس‌های فشرده دجالگری و شیادبازی رو به طور مستقیم از خمینی فرا میگیره. بعدها در اولین دوره نمایندگیش در مجلس آخوندی نتیجه این کلاس‌ها رو اینطوری پس میده. همونطور که در مسئله زنا قرآن میگه ولیشهد عذابهما طائفة من المؤمنین، توطئه‌گرها رو خوبه که در مراسم نماز جمعه بیارن به دار آویزان کنن تا مردم هم مشاهده کنند و تأثیرش تأثیر بیشتری باشه. بعد از انقلاب اولین شغلش ساماندهی ارتش میشه. حالا اینکه یک آخوند چی رو میخواد توی ارتش ساماندهی کنه، بذارید از زبون خودش بشنویم. در همون روزها که این بحث مطرح شد تو کمیته و منظورش از بحث همون بحث یا روسری یا توسریه که این آقا مسئول پیاده کردنش بوده. ستاد مشترک رو بحث کردیم و گفتیم ما از اول باید از ارتش ما شروع کنیم. اگه بناس الزامی بشه که خب اول از نیروهای مسلح اینا باید اطاعت کنن حالا تا برسیم به ادارات. اونجا هم بحث شد میشه نمیشه و قرار شد که ما این رو به عهده بگیریم. من تو ستاد مشترک همه رو جمع کردیم. یکی دو نفر با روسری بودن، بقیه هم بی‌حجاب و من رفتم براشون صحبت کردم. به اضافه این که حالا یک سری آیات و روایات و آخرت و دنیا و به نفع شماست و خلاصه تهش هم التیماتوم دادیم که از فردا هیچ که حق نداره بدون حجاب. خیلی اونجا شلوغ کردن، قور زدن، داد زدن، یکی گفت نمیشه میشه. خلاصه اونجا ما محکم گفتیم نمیشه، از فردا باید همه با حجاب. حالا همین آخوند شیاد وقتی نزدیک انتخابات میشه از این عکسای انتخاباتی میگیره. اینجاست که آفتاب پرستم هنگ میکنه. سال 68 بعد از اینکه امامش گور به گور میشه، یک شغل جدید به شیخ فریدون میرسه. شغل جدید نماینده ولی فقیه در شورای عالی امنیت ملیه، جایی که از همون موقع که رفت کنگر خورده و لنگر انداخته و هنوز هم بیرون نیومده. شورای عالی امنیت هم که اسمش روشه دیگه، امنیتیه دیگه. یعنی هر اقدامی که توی این سالیان برای حفظ امنیت نظام انجام شده، از قتل مخالفین و ترور و سرکوب، ایشون یه نقشی توش داشته.
از جمله سال 78 وقتی که صحبت از قیام دانشجویان میشه دیگه اون روی یارو بالا میاد. حالا ممکنه یکی بیاد این وسط بگه که این یه حرفی زد، یه چیزی گفته، اوه مال 18 سال پیشه. الان خب شاید تغییر کرده، الان شده کشته مرده حقوق شهروندی، اپوزیسیون عمامه‌دار درون نظام. ها؟ از آزادی بیان و انتقاد سخن میگویند. یا للعجب اونها که زبانها را بریدند و دهانها را دوختند. لطفاً شما دم از آزادی نزنید که آزادی خجالت میکشد. ملاحظه میکنید خودش با شرم و خجالت فاصله نوری داره، بعد واسه خجالت کشیدن آزادی دل میسوزونه. خب تو که اینقدر دم از تغییر میزنی و سنگ آزادی رو به سینه میزنی، لااقل خودت هم یه تکونی به خودت بده، یه ریشی بجنبون، بگو تو از کی و از کجا یک دفعه مدافع آزادی شدی. اگر واقعا متحول شدی و به اهمیت آزادی پی بردی، حداقل بیا بگو تو گذشته چه غلطایی کردی، یه توبه، یه نقدی. مگه تو خودت نگفته بودی که از همه تصمیمات مهم نظام از جمله کشتار 67 دفاع میکنی؟ مگه پور محمدی از اعضای کمیسیون مرگ 67 جزو کابینت نبود؟ ولی وقتی که چشمت رو به گذشته خودت میبندی، طوری میشه که حتی رفقات هم در تو احساس اینکه بخوای کاری کنی رو نمیبینن. بعد شما میگی پس چرا ردش کردی و چرا بهش 7 دادی، چرا انداختیش؟ بس میگم برای اینکه باید این احساس رو به من میداد که میخواد کاری بکنه ولی نمیتونه. این احساس رو به من نداد. اینم من ندیدم از روحانی. ندیدم که دلش واسه حذف بزنه، بگه من میخوام برای حذف کاری بکنم ولی به خدا نمیتونم، دست و بالم بسته است، من میخوام مطبوعات بسته نشن ولی نمیشه. نه من ندیدم ازش این کارا رو بکنه. رفقات که این باشن، رقبات هم که دیگه دستت رو خوندن. احمد توکلی براش می نویسه که اولا تو خودت توی این سالیان در همه تصمیمات امنیتی سهیم بود، یعنی اگر هر شری هم داشته باشه به پای خودت هم نوشته شده. و دوما این سخنان رو برای جلب رأی مخالفان نظام بر زبان جاری می کنید. و بعد هم اضافه میکنه که حالیت نیست که با زیر سوال بردن تمام تاریخ انقلاب زمینه فتنه را فراهم میکنی. شیخ بری هم که النهایه میدونه بعد از جمعه و روز انتخابات بالاخره یک شنبه‌ای هم در کار هست. بابا جمعه تمام میشه، شنبه‌ای هم میاد. دقیقاً به همین خاطر و از اونجایی که میدونه توی این نظام رئیس جمهور در نهایت یک تدارکاتچی بیشتر نیست و حرف آخر رو ولی فقیه و سپاه و بسیج میزنن، به اونها هم یک چشمک و چراغی میزنه که فکر نکنید که من اونوره میزم. خلاصه هوای ما رو هم داشته باشید. سپاه رو ما میخواهیم، بسیج رو ما میخواهیم، اونا مسئول امنیتن، دستشون هم میبوسیم. با کمک از رهبر عزیز و فرهیخته‌ای که من حاضرم برای بعضی از امور 10 بار دست ایشان را ببوسم. ولی با همه این مجیزگویی ها باز هم باند رقیب راضی نیست و دیگه بعد از 4 سال تحملش به سر اومده و میخوان هر طور شده از شر شیخ بری و وزراش راحت بشن. مثلا یه نمونهش وزیر اطلاعات شیخ بریه که توی یک برنامه تلویزیونی اومد برای اینکه همچین جست
سانتیمونتالم بگیره، گفت که من در گذشته نقاش بودم و اصلا نمیخواستم اطلاعاتی بشم چون زمینه این کارا نداشتم. تقریبا 14-15 سالگیم کار نقاشی رنگ و روغن با بوم میکردم، در میکس روغن و اینا یک حرفه‌ای شده بودم، می‌نویسم هر رنگی بخوام درستم با 4 تا رنگ، انواع رنگ‌های. پس نقاش هم هستی ناجا؟ نقاش ماهر حسابی. بعد یه مقداری باز من مقاومت کردم و گفت از چی میترسی؟ از خدا بخوا کمکت میکنه. گفتم آخه خدا از تو حرکت، از خدا برکت، آوردی میخواد. من با چه آوردی؟ دم آی دکتر با یه حالت عجیبی که من منقلب کرد. گفت علوی تو آورده نداری؟ تو پسر فاطمه زهرا، از مادرت کمک می‌خوای، بچه‌شون رو رها میکنن، تنها میذارن. اصلا این گفت یک لرزه بر بدنم افتاد، بغض بیرون زد، اشک تو چشمم جمع شد. گفتم آی دکتر حالا که اسم مادرم زهرا رو آوردی چشم. اما همین رو گفت و بلا گفت، چون اینجاست که دیگه کفر پاسدار قاسمی در میاد و میگه نفس کش. وزارت اطلاعات تو میخواد خط اینها رو بگیره. وزیر اطلاعات خودش تو رادیو تلویزیون اومده مثلا سرنوشته دادشون از این کار شد. اینها گفتش من فقط اینها، من با قلممو گمرنگ بلد بودم، تخصصم نقاشی کردن خیلی خوب بود. به ایشونم گفتم آقا من کارش وزارت اطلاعات گفت تو سید اولاد پیغمبری بگو یا زهرا، شبیه هم چه حکم من داد و اینها. من گفتم بابا من نمیتونم. اینا گفتش که بعد یاد جمله ایشون افتادم، اینا گفتم یا زهرا زدم به میدون نمید. این حال روز ماست. یعنی وزیری در چنین پست کرد به بنده با فصل که رفتنی نشانی کاری کرده بود، خشکه کشی بالا دوستنیش 1000 بار که یه حال این رو دیده بود. شیوارش کردی شما باید اینکه وزیرش نرباش باشه به این تخصص ندارم. این تخصص نداری که من هیچ بلدتی بگو یا زهرا بروز و علاقه در کدوم خری رو میفهمه باور میکنه ازم. به کجا کشوندید ما رو؟ چی نمیکنید بازه به ما؟ در کجا در طول تاریخ 40 سال انقلاب انقدر خفیف بود ذریعه شده بود اینجا رسما گروه بدید چشم در چشم مردم. یک تکلیف است، اینکه جریان انحرافی انگلیس بریش و غرب بریش رو دیگه نذاریم سر کار. بله، شیخ فری برای باند رقیب کپونش تموم شده محسوب میشه. حالا اینکه جنگ قدرت اینا به کجا میرسه موضوعی که به اتاق تجمیع آرا برمیگرده، ولی تا جایی که به ما برمیگرده برای ما روشنه که هر دو باند وظیفه‌ای جز حفظ حکومت ندارن. بنابراین رأی ما روشنه، نه جلاد نه شیاد، مرگ بر ظلم و بیدار. اینم رأی ما. شب و روزگار خوش، تا بعد.